بیشتر مردم فکر میکنن عدالت خدا یعنی اینکه به همه پول برابر بده. اما عدالت واقعی یعنی هر چقدر آنتن وجودت قوی تر باشه سیگنال بزرگتری دریافت میکنی. امروز میخوام از رازی بهت بگم که بین انتهای ستون فقراتت و مرکز مغزت پنهان شده. ارتباطی بین استخوان ساکروم و غده پینال. اگه زندگیت اون جوری که میخوای نیست، احتمالاً این پمپ انرژی در بدنت خاموشه. بیا تا بهت بگم چطور آزمایش‌های علمی ثابت کردن تو یه ماشین جذب بیولوژیک هستی. تا حالا از خودت پرسیدی چرا اسم این استخوان رو گذاشتن ساکروم؟ واژه ساکروم دقیقاً یعنی مقدس. در تمدن‌های باستان مثل مصر و یونان معتقد بودن این استخوان آخرین چیزیه که در قبر از بین میره و روح انسان در اونجا سکونت داره. اما چرا؟ چون این استخوان فقط یه تیکه کلسیم نیست. این دینام بدن توه. بیا علمی نگاه کنیم. مغز تو توی یک مایع شفاف به اسم مایع مغزی نخایی یا CSF شناوره. این مایع مثل خون سیستم عصبیه. حالا نکته طلایی اینجاست. ستون فقرات تو مثل یک نی عمل میکنه. وقتی تو نفس میکشی، استخوان ساکروم و استخوان پس سری با هم حرکت میکنن. به این میگن ریتم کرانیوساکرال. این حرکت دقیقا مثل یه پمپ عمل میکنه که مایع نخایی رو از پایین‌ترین نقطه بدن جایگاه غریزه و نیاز به بالاترین نقطه همون جایگاه آگاهی و تجلی هل میده. عدالت خدا در طراحی بدنت اینجوریه اگه تو مدام در حال ترس، خشم یا استرس باشی، عضلات لگن و کمرت منقبض میشن. وقتی این عضلات سفت بشن، پمپ ساکروم قفل میشه. یعنی تو با حس بد عملاً راه رسیدن سوخت به مغزت رو میبندی. عدالت یعنی تا زمانی که بدنت رو از حالت بقا یا همون ترس خارج نکنی، مغزت اجازه نداره فرکانس ثروت رو تولید کنه. خدا راه رو نبسته. تو با استرست پمپ رو خاموش کردی. جالبه بدونی که این سیستم پمپ ساکروم توی دقیق ترین مناسک دینی ما هم کدگذاری شده. حالا فکر کردی چرا در اسلام اینقدر روی سجده تاکید شده؟ وقتی تو به سجده میری، از نظر فیزیکی قلب بالاتر از مغز قرار میگیره. استخوان ساکروم در وضعیتی قرار میگیره که جریان مایع نخایی رو به سمت لوب پیشونی و غده پینال تسهیل میکنه. در واقع سجده یک تکنیک بیولوژیک برای بیدار کردن آگاهی برتره. در قرآن هم به ناسیه یا همون بخش پیشانی اشاره شده، جایی که مرکز تصمیم گیری و اراده انسانه. عدالت خدا اینجاست. وقتی تو سرت رو به خاک میذاری، یعنی تسلیم محض در برابر قدرت حق میشی و اینجا داری به بدنت اجازه میدی که بیشترین حجم نور و انرژی رو به مرکز آگاهیت بفرسته. حدیثی داریم که میگه نزدیکترین حالت بنده به خدا در سجده است. حالا میفهمی چرا؟ چون در این حالت آنتن وجودت یا همون پینال بیشترین فشار و انرژی رو دریافت میکنه و مستقیما به منبع عدالت وصل میشه. حالا تصور کن اون پمپ ساکروم کارش رو انجام داده و مایع نخایی با فشار به سقف مغزت رسیده. اونجا یه غده کوچیک به شکل میوه کاج قرار داره. پینال. این غده فقط مسئول خواب و بیداری تو نیست. این ایستگاه فرستنده ارتعاشات تو به جهان هستیه. حالا بریم سراغ علم. دانشمندان با میکروسکوپ‌های پیشرفته داخل غده پینال کریستال‌های بسیار ریزی از جنس کلسید پیدا کردن. این کریستال‌ها یک خاصیت عجیب دارن به اسم پیزوالکتریک. معنیش چیه؟ یعنی وقتی به این کریستال‌ها فشار فیزیکی وارد بشه، اونها از خودشون الکتریسیته تولید میکنن. مثل فندک‌های آشپزخونه که با یه ضربه جرقه میزنن. وقتی تو با نفست مایع نخایی رو به سمت بالا پمپ میکنی، این مایع به غده پینال فشار میاره. این فشار کریستال‌ها رو فعال میکنه و مغز تو شروع میکنه به تولید یک میدان الکترومغناطیسی قدرتمند. تو یه آنتن بیولوژیک داری. وقتی پینال فعال میشه، تو دیگه فقط با زبون دعا نمی‌کنی، بلکه داری با فرکانس مغزت به شبکه عدالت خدا وصل میشی. آزمایش‌ها نشون دادن که در این حالت امواج مغزی از حالت معمولی همون بتا به حالت گاما میرن. حالتی که در اون الهامات ایده‌های ثروت‌ساز و جذب‌های ناگهانی اتفاق میفته.
عدالت یعنی به اندازه‌ای که بتونی این آنتن رو روشن نگه داری، جهان باهات حرف میزنه. ببین رفیق، تا اینجا فهمیدی که بدنت چه آنتن قدرتمندیه. اگه این اطلاعات برات تازگی داشت و حس میکنی داره دیدت رو به عدالت خدا عوض میکنه، همین الان دکمه لایک رو بزن. با این کارت به یوتیوب میفهمونی که این محتوا ارزشمنده تا اون رو به آدمای بیشتری که دنبال تغییر هستن نشون بده. سابسکرایب هم یادت نره، چون ما اینجا داریم قدم به قدم کدهای مخفی ساختن یه زندگی جدید رو باز میکنیم. حالا بریم سراغ بخش 4، جایی که میخوام بهت بگم چرا این آنتن برای خیلیا کار نمیکنه و چطور سوخت این دستگاه رو ناخواسته هدر میدیم. یه سوال مهم، اگه همه ما این سیستم پیشرفته رو داریم، پس چرا فقط عده کمی میتونن زندگیشون رو اونجوری که میخوان بسازن؟ جوابش تلخه ولی عین عدالته، چون اکثر ما سوخت این دستگاه رو هدر میدیم. برای اینکه پمپ ساکروم بتونه اون مایع رو به غده پینال برسونه، بدن به یک سطح بالایی از انرژی حیاتی نیاز داره. بیا به بدن مثل یه باک بنزین نگاه کنیم. عدالت خدا میگه من بهت سوخت حرکت به سمت قله رو میدم، اما اگه تو باکت رو سوراخ کنی تقصیر جاده نیست که به مقصد نمیرسی. حالا نشت انرژی کجاست؟ تخلیه جنسی مدام و بی هدف. وقتی تمام پتانسیل خلقت بدنت رو فقط صرف لذت‌های لحظه‌ای و فیزیکی می‌کنی، در واقع داری ماده خام بیداری پینال رو از پایین تخلیه می‌کنی. استرس باعث میشه غده فوق کلیوی مدام کورتیزول ترشح کنه. این یعنی سوخت بدن صرف بقا میشه، نه صرف ارتقا. معجزه پاداش خویشتن‌داریه. کسی که میتونه تکانه‌های لحظه‌ایش رو کنترل کنه، در واقع داره انرژی رو در ساکروم انباشته میکنه. وقتی این فشار یا همون انرژی ذخیره شده به یک حد نصاب برسه، اینجاست که میگن ره 100 ساله رو یه شبه رفتن، چون تو سوخت 1 سال رو در 1 لحظه آزاد کردی. ببین رفیق، حرفای امروز من قرار نیست فقط یه مش اطلاعات علمی توی حافظت باشه. عدالت خدا یعنی تو خالق فرکانس خودتی. همین الان یه تمرین ساده انجام بده، ستون فقراتت رو صاف کن. موقع دم عضلات انتهای ستون فقراتت رو منقبض کن و تصور کن داری این مایع رو مثل یه پیستون به سمت مغزت هل میدی. این یعنی فعال کردن آگاهانه عدالت در بدنت. به جای اینکه بپرسید چرا خدا به من نمیده، بپرس آیا آنتن من قدرت دریافت اون حجم از نور رو داره؟ ظرفیتت رو بزرگ کن، روی استخوان مقدس وجودت کار کن و اجازه بده سیستم عدالت الهی تو رو به سمتی هدایت کنه که همیشه آرزوش رو داشتی. یادت باشه تو یه ماشین بیولوژیک تصادفی نیستی، تو شاهکار طراحی خدایی. خدا راه رسیدن به ثروت و آرامش رو در فیزیک بدنت کدگذاری کرده. فقط باید یاد بگیری چطور از این دستگاه استفاده کنی. اگه تا اینجای مسیر با من بودی، یعنی روح تشنه این تغییره. مراقب نور وجودت باش. تا ویدیوی بعدی، خدا نگهدارت.